من خوبی؟ سلام علیکم. سلام. چه خبر سیکنه؟ سلام. و آرش کجایه؟ آرش اینجا بود همین الان رفت دنبال کاراش گفت من دست در نکنی کارم از چند و حالت خوبه؟ کفته شده این داره خودت کفته شده با پلوان دربه خیلی کفته هیچی نیست کفته لاد آرش هم زنج به من زد گفت بیا پیش آقا رحمت من اینجا بود همین الان رفت بعد دنبال کاراش من کار دارم نمیم که رفت امراضی نمیم زمین کافل بری فروشش راست بدون رفت اونجا زمین نمی‌کنم دنبال املاکی دیگر دیگه هیچی نیست تو حالت خوبه خوب؟ خوبه دو کفته شده دستن نه دو کفته شده مشکلی ها نمیخوام من سر شد دو کفته شده خدا یا شد یه چیز نیست عکسش بیست همش کارش شد گفت فقط تویده شده باش آقا رحمت این موبایلی هم زنگ زی اگه بیا گوشیت سیلش کن دست در نه پویای بود اگه درست شدم بیا سیلش کن منه پسندیش یا نه امید امید بدستم مثلا نیست تو بازی می‌کنی کلاً 0-0 بدستم اونو کاوه نداری کاوه چی کسی نداری نه ولی کار نور نه دیوم نداری کار نور کلاً ese bozes que se bozes das me sabe dans dori Beltone Dimissione come? Inizia a finire? Só guarda, olha de cima. No chão vasco, o salsicha. Essa é a coisa de uva do rio. A da salina. Então, só precisa. گوشه سپن گوشه گوشه سپن خواهی نه خدا باش
کناربند هم چندی؟ نه 400 قابل هم نیست قابل هم نیست چور نبی کم زیادش واقعی چی درستش؟ حاج آقا حسنی بله آه حاج آقا حسنی پلاستیکت به پول نیم پلاستیک چی؟ مسئله واحدة بس سماش دي كده إلنا اینه با بوری مال ایره نیبوست مشکنی چون بلنده از ایره کمشی کنی باقی چی؟ واقعي ای پیچه بازی کنی ایرو پیچه بازی کنی اندازه شیزنی ای پیچه بینی باقی چی شی کنی باز دوباره اینی بندی سرش بابا بنا مالو ها. دوری میشانه درارش نه فعلا تا بریم توری ها خنا اذیتی بوی آه والا اریخیان سوراخ بزنی نیو بوه با سیم داغ هو ها با سیم داغ تا درام شو اول دروسك هذا تيه هيك بيرو نه لا خونه مو خونه یه سیب داغی درست کن خونه درست کن بیا بس دست نک من کاچه بسه کمشون هم گو بزن رنزه 350 20 سلسه واش خدمت هم دستن مبارک دستن شما گدا اینه نزد دست غذا بخریم آسان حالا باش رستوران اینجا بفرما آقا رحمت بود ما قضا خردم اومد بگه خب او یه دست الیسی آقا آرش تا بیا
خوردم آقا رحمت. آرش بذار برای آرش. الان آقا آرش دیجی میاد. آره آرش او زنگ زی اگه بین او رو دام ست سال را اونجا آره سلام آرش ما رفتیم دکتر دیگه هیچطوری نشد کویده شدیم کویده شدیم مشکل نهاشت تو بودی؟ آره مشکل نه آوردیم مشکل هم آوردیم یک پسرمی این رسید آقا آرش رو یک چمربندی هست رفتم کسی اصلا اون طرف ها نمیخواد دیگه نمیخواد؟ نه بابا میریم داخل روستا کلا نه بابا بیشتر به خاطر اخلاقشون رفتم کسی اونجا زمین خریدار نیست شاید بی خانمانا باشه دیگه جای بهش پناه ندن برن اونجا پول خوبی هم نمیدن بدم برای دانیال یه دار اونجا هزینه میدونم خیلی خراب شده بریم داخل روستا اونجا بپرس ببینی کسی خریداری یا نه
زحمت کشیدم اینقدر گرما و سرما بدبختی. من باید شرمنده بینندگان عزیزم که مایتون چه تا به جا برسیم. من یه شو در نابود و بیمار رحمت سر خیلی خدای نه رحمت بیه زندگی رو من نمونم بعدی من در کنم آیا شوش نیان سب بنه دانیان شوش من چی مال مرد بنیان زور بسی شو بیان سلام فاطمه خوبی؟ دست برمتیش بی؟ رحمت بون پی دو نوبت چیز همسیش ده من گفتم رحمت بشیم نوبت تا نوبت تو بی برای تی دو من تیکل سه ده من رفتم داخل املوکی چند سال جشتم هیچ که اصلا یه طرفه ما زمین میخوریم ما زمین اصلا میخوریم باید که نمی روستا شد والا رحمت بردم نوبت دیم سیش شما تحصیل؟ در اون اول سعیم گفتم خواهم برم آب بزنم اون طوری نیست بفرمایی پیش قارم من آتیسه شیده بیرون برو پیش قارم دوشته دوشته از در دوریش دویتر اشگاه فقط ضربه خرده ای چیش نیم بعد دوشته خدا رو شکر اینجا کویده شده واقعا دوشته حالا خیلی کچی که دارم که قارم من بخاطر ما سکتر بخیره واقعا شرمنده شو واقعا نه خود زده هم گفت این کفته شده مشکل نداره نشجست تا کارجل نومن دیدین بونه کار؟ نه نومن فعلا نومن نومن قادر نالمون میزا و می آقا آرش آقا رحمت بکار جا بیکار بینی تو زاشا این کنی تا گپرم بلوش بیاری زنیزیمون نه بیا جا بیکار بینی چم اینی کن سو زنگ آقا آرش میزنم امی کار جرل نو اگه هر چند خیلی دم تو گفتم باشه آقا آرش کن جرل زنگ باشه من رفتم داخل چند تا املوکی هم گشتم هیچ که راضی نبود بیچه بیا زمینه بسونه هیچ که نیایی یه روستای مردم پیشرفتی کنه یه ما پس رفت کنه اگه برام مردم روستا بگونه اون مردم روستا بهتر سونه شد تا بیا املوکی یه چیشی خامش بودی مفت خواستش نصف او قیمت چه خموسه میشه چه خم از این سوسه میشه الان اجیرونتر هم رو بیده یه بو ماخ باید طوری بپوش نمیشه به تنیه زمینی پسونی نقل ساخت ساز دقیقا ساخت ساز نکنی یه مونه چرای کنیم کم کم بریم مثل کاری بادی باد بریم شهر بود من بهتره تا ما روستای بس کنیم زرد کنیم دیگه اونسه خشم خشونت نیا دوست دارم میشه ما رفاه بود ما آسایش بود بیننده از یاد نو بود با ویدیوی موچه میخواه خشی بود فاطمه دست دانه اگه بریم روستا بجردیم خب برام داخل روستا بجردم اتساوی که زن رفتم آرتمیس نواسا کل زال رفتم که شهر رفتم دست رحمت دردی کنی دوباره من تی رحمت تا من برم رحمت ایشی خوش که چی بیشو نه کم شکر کنای خونمش ران در چیز زمینی خودم باید نموشن ناره سبب خبره کول آقا دستی باند زنگ بریم بلوچ بار کنیم تا منو زنگ من دوباره چی که بیا بریم لب بچینیم یا چی باید دست باند میکنم باشه ولی در تری مواظب بشو در این طرف کار باش چی لا بشه میذار جای لوله چینیم میشه میذار رحمت یا ما میذار شینی چی میلوله چی باشه دست در نکنی باش چند سال زن نکنی خود بهتر ببینیش تا رفتین دومینومه نه چی بگه چی راست نچیدیم نه یه چی بسوبیا با براتو تا غذا راست کنیم باشه و انا سی غذا ما کنیم متعطش کنم دست در نکنی چای درست کن تا که ما آرتمیس پر کنم چای کنم بخریم من برم لی چیزی میخواشه چه ناراحتی داری
چیزی زحمت بکشیم چیزی اذیت بگون الان به هواره بگون خاطر اون چرا نیه فامیلاش راحت هیچی کاری اصلا کاشتی موبیل با صحبت دیگه باید رضایت بهیم میتونه فرزانه خیلی هر جا بروی میتونه با رضای بید دوباره می آشم کاسه در بدلی بیشتر داریم کتایلونی بیشتر میشه باید شما برای یه جایی چی اینا تعدیتون نکنید آره بعد برای اول باید یه جایی پیدا کنم آره وقت بهش رضایت بدم آقا آرش نه بلد نباشم ما کجاییم آقا آرش اومده شلون آرتمیش الان چه می تحصیلات تمومیه بود چه برای دارگاه داشت والا فکر کنم اون روز پنجشنبه بود ساعت شنبه روز شنبه برای سیف کنم روز شنبه جواب دکتر بیا باش دستانی لباسانی من عوض کردم خواستم بشور میشو آرتمیس نواستا در این موقع خوسته شاید واسطه شو بود سوی که باش خیلی بازه خاموش کنم بچه نیست آرتمیس بود تابیا دست در نکنی مواظب بش بخواه مواظب حاضری ببینه بچنه کار خیلی دوره تابلو خیلی وقتی بریم خیلی خوب در خانه روی تابلوسش کنم سلام سلام خانم خوبی؟ سلام خوبی به دست بودم تو بیرون با یه زمینی دارم میخوام بفروشتمش میخش بدون چندش رسید خیلی بهشو کار کنیم بدون چشم میخوام شد دستشوی هم نیستی میخوام بدبختی می انباری زندگی کنی انباری نرم چرا چردمی ایرون سنی در خیلیشون اصلا شما آن بدبختی هیچی ندارم بعضی چه خیلی بفروشنیش واقعا اول تا درستی تر اشارات هم بکنیم والا من اصلا هیچ یه بطر اندارم نکرم زفتش کنم نه بوشم مطادا بیرون که رو بست وقت میدم تمام بیرون میخوام زمینی ساخت ساز کنم بی خانمانی بیرون از ذات هم زمان سرینش است خواستم با نام بدم ازدواج کنم کدش رازی سری خواهم است خواهم از روی برای ازدواج خوبی یعنی زمین کور نه ساب زمینی بیست این نیاد بکشمش این نیاد شکالتی نیاد ناجردیش کردیش نشید چه زمین بخواهی نزدیک چند مان میشه رفت میگه کسی نخواست رو هم بجردونه یه چیه یا نه ولی میخوام خدا بینی شرایط من در فدایی شما یه انباری زندگی کنم باید خواهش کنم سلام علیکم حال خوبه؟ سلام حال خوبه؟ سلام با یه زمینی نزدیک دارم اونینه خب قصد کنیش دارم واقعا زمین خوبیه
داری ساخت ساز کنی مجوز چند داری میتونیش بسونی؟ خواهد خواهم پیل ندارم حقیقت حالا برای بگم این ها در آن سال میخوان که پیل ندارم کسی سراغ نمید بسونش نه واقعا خوبی حالا برای پایین سالی که یه خونه پایینه من نمیخوام باشه دست در سلام صدا سلام خانم بوحشی به زمین داشت و خواهم قصد کنیش دارم بدون چند حیث داخلش و بی ساخت ساز کنی دستی هم داره درختی هم داره واسه بکنیش کنی شان خیلی نیستی بسونی لازم نه پیل نداره کسی سراغ نمید بسونش نزدیکی واقعا خیلی زمین خوبی پیل نداره باشه دست در نکن آقای دیگه تأذیران فرس کنم سلام سلام انا خوبی؟ سلامت وقت میزم تو بیرم زمینی دارم از ایران اصلا بپرسیمش این امدوچی چی نیست چی برای من امدوچی همی آقا نمزاد مرد داخل شهر ها امدوچی دن گفته زمینی چو داخل ایدهبون میشه ها اسی زمین ازش خونه دیشانه من میده مجوز هم داره سی ساخت ساز خوبه منو شرایطش خیلی خوبه به خدا سینی تا این بیرو می تایه بسونیش تاش چه خیلی بفروشی که مجوز داره تاش داری همی مشکلی هست چه خیلی بفروشی نامزدم پدر نامزدم نه راضی به ازدواجمون خب. اما خرابش کیسه خیلی از ویرش از شر نور اینا ببره ولی زمین کنه ساب زمین خیلی راضیه خیلی خوبیه خب. داشت ابسونیش کارشان نیار پدر شورما ما خواهد خوی گوی هم مجوز داره میتی پر ما هم مشکل سکو اینه هم خوب پیل نداری هرچه خوی گوی پیل نداری اون سکو پیل نداری چیزی نبو پوشم انشالله تا میتونه ایدش کیسه نیتری بسونین نه اصلا نیترم بدروات بگو مشکل پیل نداری اینه درست کنم اگر زمینی تو جای نیاری چی زمین بینه بسونی یا زمینی بیرمو نه خدا باش میگم خوب پیل نداری اون همه فقط همه یه نتینا کسی نسراخ نیاری چی زمین بدرو بگو نه باشه نزدیش بیجا بتایستون بسنش خوب خالی بشینی دست دنه که تابا نه خدا والا خب من پیل ندارم چه میدونه سکو انشالله تن ها اون سکو چه میپریه باش هفتش بزای کنی دم نمیخوام پرس کن سلام آقا سلام بفرما اگه باش آقای زمین از زیر دارم هم بفروشنه به زمین خوبه مجوز داره در خیلیش تا بفروشنه میشه ایشان نزدیک خونه تو هم هسته نه والا ما خونه یه تیره داریم خراب شدیم اون دستمونه پیل نداره همین یه درست کنیم کسی نسراغ نری چیز زمین کنه بخواه واقعا زمین خوبیه مجوز داره ما به خاطر یه چیده خام بفروشنه نه کسی سراغ ما یه چی پرسی هم وشی گم منارم ایخواه میخواد باشه دست دنه سه دنه اما خمونی تیره با یا آقا با تو حالا من خیلی ناراحتم سیتون چه شرایطو نبینم خونه هستی و جیر نیا همین رو واقعا به خدا من خیلی زحمت خونه رو ساخته زمین رو دست بدم بلاخ من ناراحت خواهم بپوشونش چاره نیستی کسی حقیقا خیلی دارش نیستی ما سکتی بده انشالله خواهد رو بسوننش من هم یه خورده از سوال کنیم نخواستیم دیرین تقارش همشی گویم تا انجا برای تو شهر هم سوال کنیم دست دن خیلی بخش آره زندن زمین آمی بیارو بیانه آرتمیس نه لازم نزیره شده حالا سلام اگه زمین دارم اینو اونی امی نزدیک خونه تو هم هستی امی خواهم بفروشنمش امی مجوز هم داره یا بو ساخت ساخت کنی بدون چه هم هستی خواهم بدون چه هم بفروشنم با همون زمین اشار نیخنش؟ نه نیخنش راست میخواه پوشش اصلا زمینه که واقعا زمین خوبیه امی صاحب زمینش هم خیلی آدم خوبیه که دامو خیلی انکمچمو که امی پدر نامزدم ناراضیه که با امی عزت میکنه سی میخواه زیر برن رای زایده سی میخواه زمینه کنه بفروشه اسی گم داخل شهرش که نخواستش امدار شیرتیه بیمانی میگیده اسی گفتم نزدیش همی شانه شاپ حسونیش بهتره سی فرزنده تو سی خطور
اون کسی نسراغ نوی چی بسید؟ باشه دست دنی کن باش اصلا مثلا بیاره بوتا تو بره باش دیگه پرس کنم بخواه داخل شهری خانه ایری خواهم بی خانمانه دورشینه یا چه سه خونه ایشو کنم بهشون خونه چی در اینکه نروری شادم بجا سلامتی سلام خانم بوشی و زمینی نزدیک سمی جایی هم بفروشنیمش واقعا زمینه که خیلی خوبیه مجوزم داره یا بو ساخت و ساز کنی نمیخواد به دنبال مجوزشم اگر خیلی بیتا خیلی بفروشنیمش اگر شان خریدار نیستی دست فروشه دارم والا ما ما ایتوال اداره با من کاجره پیل چنه اونچه بخیم بسونیمش با من برای کار ایتوال اداره کسی نسراغ نوری چه بسونه نه والا سراغ نارم هم بجرد واقعا خیلی جشتم داخل شهرم جشتیم به خاطر موضوع خواهم بفروشتیمش واقعا زمین خیلی خوبیه به خدایا بو ساخت ساز کنی خیلی خوبه والا من توی روچرایه با من کاجر پیلتینه اون چه بخیم بسونیمش الان با اون هیچ که اون نیسته چه بشون باشه دستم هیچ کسی نسراغ نوری چه بسونیش؟ نه والا سراغ نارم سید یگان خیلی جشتم تشنه ما بیا چند آنیمو بخرم الاسا دست در نکنی بوش با تندره واپراتو بوش با زرمت افتادی دست در نکنی نه دست دنک دست دنک نمی ده چیز نسراغ نمی؟ نه آرام باشی بیا بشه دا برم زهرمت میگه برم از وقت خویی خمونه دیر رم ایزو ماما سلام کن آقا پراتا خوبی آقا موضوع آقا آرش بگو داریم خمشی کن و قارم تم به گوشی زنج خیلی باش تمام برم خسته نبود آقایش حالا آقایش ما رفتیم تو روستا هم سوال کردیم ولی شرموده نخواستن والا چی گفتن؟ گفتن خودشون انگار فقیر بودن تو این خونه ها هر جایی می رفتیم گفت اجاره خود زمالت آقا رحمت ما یک کانال اوریتین تایی رو بجرش خشه آها دست در نکنم لوله نبون داخلی کانال خواهش کنین سر شیره دست در نکن چه هم ما خوب چیدی؟ خود سیندی نه هم سیندی لوچه را بیارین دانیال گینجه را بچین آقا اشتی گوید چکار کنیم از این شرینا تا ایدولیه بچشیم دانیال گو بچشیم نمیشه نصف تله ردش کنیم بری دا شده فردا یا شد تا امشب بیتینیمش فخم برند آخر روستا با رفیقه دام چه دام مشورت کنم خوشت جور کنم
نه کسی میخواست یا کسی نخواستش دیدیم چه دانیال در دانیال خواستم بهتر ولی دانیال ای خواست توش زمین خوش تیش من بود یه تیچه زمین بفروشه در دانیال خوش نخواست این خوشش خب باش تلا من تا هم برم غازه یه چیزی براتون سلام خوبی؟ بخش خورده وسیله خواستم هم دیگه سشو برام میام روی تو اینه با ما چون نویسیم میام بیا همون کار چی خراب شده تقسیم دی؟ تقسیم که توی بیرو سب بیا دمی فرما عزیز 33 نوشته بخش دست لعنت دست دانکی دانک خواهشی کنی راست کنسی شد چونو مامان مامانی نفسا ده سلام آرتمیس خانوم سلام حالت نده مامان روستانی مثل خود زیبایی مختی زیبا بابا خانومش نزا خوش شاسته آشپزی کنی هرچه ایتونه نیازی لا جان منی من میخوام با تو دوست بشم تو با من سلام خسته نبودی سلام سلام که بونه شرم رو خوشگله ایسه گوشی کنی اصلا با رحمت دست پام بشورم خیلی کثیف و بیریم دست من گوره و دنفاتم خسته نبودی همه رفت اون غارش دستی چه دیدین عروسی؟ لا دستا بشو بیا داخل آرتمیس نیاسته خواستم قابراتو دستش داره که رو داخل مقابله شبه سیگوی سیزامه که اون رسه اوه داموتیه کنم اولیاری قابراتو میکنم تا پایین بشورم دارم بخشی آقا بزنه سویتون خواست چی؟ نه برای تو رم برای تو دنده آقا رحمت بعضتون نیست زمین بسونی مزوزن داری بتایی بسونی زمین جنگه نمیتونه رحمت بدبخت دار فاطمه گونی تایی بسونیش بتا خونه آشپزی کنم سی تو همشم نه نبری خواهم آشپزی کنم خسته ای چه خسته ای دفعه بیتا خواهم آشپزی کنم میخواه فاطمه زیاد بگی نه نبری آرتمیس تایی یاسی بگی بیره بیاره بجر
من بوی مردتی خام تا من خوبی ده خوشه که دنیاسی ده شیر خورکه خر و خوبه یارو بی بخور ازش ما خوابیم دستی دنشی میگه سرکه آخه گوزه میگه سرک کنی و گوزه قاش کنی بخیر دینه بیتی خیلی کار دارن که تخم مرکین سهم بجیدن نرسی خدا قاره نرسی کنی تگان قارش ما رسیم نمی روستا پراتور گفتیم چه جیون اومد خیلی جشتیم خیلی ناسا خیلی جارتی از همه جیون اومد برات رخشی بیشتر شما حرف موزه چه قانون دیشن ویدیو بجوره برات رخ ویدیو نجورم چه؟ میرشن دازه نه افراد شما خواه هیچ که پیل نه فاطمه همش بدبخته نمیشه گفتیم خدایا شکر لاتی کنی آره تا خون صبح برم تی رفیق لامو باید پرسجو کنی هدف روی ناشت زندیم دانیال یه خود بردارش به کارش هم رسیم یه چی کم زیادش کرده قرار یه چی بموت و برای یه جای زندگی تا بریم حداقل یه جای من برم و دیگه کار بجردم ای بادو باید من یک کار جیر میارم دستانه کنی باش انشاءالله کار جیرم بیا انشاءالله یه اونه که چی 2000 که من بس عقدی کنیم ده مثلا قارمه تمام بینا قارمه بوش همه بزرگی خود باش قارمه تیمی جبان بی همه چی نونه باید که تا صبح دیاری خسته بود بخش انشاءالله به تین زبران کنیسی آره هم از 3 روز عقد دعوتت پیمیه؟ یا بگو بخواه یا خوصی یه واسه ایمسیش که تواس اون سیدی بر برقصی خب؟ کشتری دیدین ماشاءالله خب؟ باش انشاءالله چه خیلی نمیدونم تا انشاءالله یه جای بجوریم قشنگ یه جای بجوریم ما جا پیدا کنیم چی نظامونه بگون چی بدونیم یه سر سامونی داشته بودیم یه سرپناهی داشته بودیم دیدم خاطری دوار برای کاری کنیم چم پویزی آزمستونی یا برای جایی داشته بودیم 1000 تا گرفتاری داریم تا روز سرمای هوا سرد میشه افتضاحی بود باید خونه اجاره کنیم یا بگیریم تو خونه جان نمیم آنجا بری؟ باشه یک کده خرابانی دارم بیم اینجا چند نفر این خونه هارتون؟ یه تا پسر دارم 2 تا دختر تنها دیگه کل داریم خواهونه همسایمون نه همسایمون همسایتون؟ از جا داره همسایتون؟ باشه برم نه توصی هم بکنم از جا داره تا چه بیا همسایت رو بون استاد مسیریم مای تا بنک چی توی جان نگیره چشم آره همه روغنی زیاده فاطمه تا چند روغنش بزنیم نیو او وقت دومه فرانسوی که آزریش بکن من تو باهاش
فاطمه میدونه بیام میچه دیگه؟ میدون بیام نمیدونم میچه داخلی صداتی براش فاطمه یه سینی کسی بکنم مستوی پشتی نه پشت کنه باش نه نمیچه بردی؟ نمیدونم نمیشه داخل نمیشه دیگه داشتی خوشگل آتی نیست فاطمه فوی نه یه هوای دیگه با پشت این سینی نبرد نه فوی نه برشه کن بردش روشی سیخ بین مردم Gazlı ben diye arkadaşlar şimdi altımız bir ansın. Allahu Ekber. تا شون بخوام واسه نزدم میکنم On zahşekli. مثلا کسی کوی شده Öyle değilse ders ederler ki. آره Falan güzel hoşumuza gitmez ki. تموم شد. تو اون چه دی؟ بیو Olmaz öyle kabul ederler. تو بحثی فاطمه Pasta ho bir ona araç kutuna. Pasta kutuna. آه؟ O bela pasta kutuna bilmem. انشاءالله نزد رسید ناراتش نزد نه نه Egon sonra. هذا بيو يو Altını seçtim. Kardeşimi gidiştim. خودش کن میشه دی میشه دیو فهم بیاد پیان نه دوزن بیو فاطمه بیو تو تهم بیو بخیر آره دست درنک بیام نمیقرد کن Adresler yolladım.